بقیه رفتید نرفتید اونجا برید ببینید حال زار را. شیعیان چطور ذلیلن بیچاره را میزنن جلو چشم خانم‌ها. شیعه وهابی میاد با سیلی میزنه که برو از اینجا. یک شیعی مثلا زیارت میکنه خوشش نیاد وهابی اونجا مولای وهابی چند تا ایستاده اونجا میزنه کسی هم چیز گفتن نمیتونه. این چنان بیچاره ذلیل و خصوصا در بین اونها همین ایرانی‌ها را بیشتر اذیت میکنن در بین شیعه. اون خودتون دیدید دیگه کسانی که رفتن آخوندا علما همه چون زدن نمیتونن هیچ نمیتونن بکنن. متوجه هستید؟ این ملعون مفعول آمده که ما از حرم حضرت زینب سلام الله علیها دفاع میکنیم در حالی که اینها خود اینها اصلا این قضیهش طولانیه که اینها چطور القاعده را وارد عراق کردن. القاعده تبدیل به داعش شد و این القاعده از عراق بود که از عراق رفتن اینا وارد سوریه شدن. همونهایی را که قاسم سلیمانی و خامنه‌ای وارد عراق کردن در سال 2004 2005 2006 2007 2008